بخت باز آید از آن در که یکی چون تو درآید، روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. این ظرافت که تو داری همه دلها بفریبی، لطافت که تو داری همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، نای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. نیشکر با همه شیرینی اگر لب بگشایی، پیش نطق شکرینت چون انگشت بخاید. گر مرا هیچ نباشد نه به دنیا نه به عقبی، چون تو دارم همه دارم دگرم هیچ نباید. وصال است و غمت رو به زوال است، به عشاق بگویی ره وصل بپویی که چارم از آن 14 ما، که عالم همه مجنون رخش در طلبش نعره زنانند و به دف رقص کنانند و به دل خوف و رجا از کرم ساقی ما سرد شده. درد و ز شوق قدمش سرد روان است و چنین است و چنان است، تو قرار دو جهان است. تو سپاهی ز غلامان به رهش جامه دریدند و دل از خویش بریدند و به معشوق رسیدند و همین مشغله ماست که از عشق بمیریم و جز او یار نگیریم. با همه خلق نمودم خم ابرو که تو داری، ماه نو هر که ببیند